یه بره سلام، داریم میریم به آبشار کچا، یه جای خیلی بک، طبیعت زیبا، میخوایم لذتشو هم ببریم اگه این ماشین رو بزنیم.
کشفیاته هدیه تربیت نمیدونم فکر کنم سریع قلیون مال لانچره نه این موشک که اینجا شده این میذارم اینجا برگشتن یه جا بذار کسی نبینه بزنید به آب کن مسیر همیشه رفیقا در این راه اصلا این باشه اونا میترسن به بالا رو نده همین یه شکلیه اون بالا آبشار بالا فلش زده ها اینجا فلش زده نه اینجا احتمالاً تلف حفظ کار گذاشتم برام شادیات اینجا کن 3 متره به دوری نمیره همه در نهایت میرسه بالا آبشار ولی میترسن اینجا راه نداریم جا بریم میریم اگر دیدیم پاکومه اونور برمیم نه دیگه آبشار رو میپریم پایین ما که عادت داریم یه آبشار که بیخوان نکنیم بیراه بریم چقدر ولی این مسیر رو اگه پاییز بخوام بریم اینو میزنه مهدی به تو نمیخوره انقدر ترسو باشی ترسو؟ آره نگران حیوان رو نمیدونم ببین من تو لفظو خوابیدم بالا سرم خرس کنم خب دیگه واسه اینه میترسم فرسته دیگه بچه ها اینجا حواستون نباشی تا منیریه خیلی میکنی اونجا 2 تا باتون میگیرین بقیه راه رو میایید مار مار میزنه میتی ها؟ فیلمشو ببین میزنه چی میزن؟ آقای جعفریه این چیه؟ ماره جعفریه؟ آره دیگه مار جعفری فقط نزا بره فامیلیش جعفری؟ آره آقای جعفری منم کریمیم برگشت؟ بر نگرد سمت دستت اگه برگشت جعفریه بکشیشون بر حتش کنی بر نکن برای چی اذیتش نمیاد. می‌کنی؟ دلم نمیاد بکشم آره گناه داره این آقای جعفری بودن جعفری آدم خورم هستا بچه‌ها جعفری جعفری ها؟ وقتی میخورمش چی میشه؟ نخوره میگم مار میخوره عفو میشه اینجوریه شش تو شش عریض بزنت چی؟ بابا این نیش نداره که بابا بذار بچه رو مار درونم یه رفتم بالا من آخر اصول آقا این کارا خوبیت نداره به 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 آقا مگه داری من اینجا قشنگ‌تر به خدا
کجا داری؟ خارگوش بود خارگوش. خارپوش نبود قدیما خارگوش. شاله خانم نظرت چیه؟ خیلی زیبا. ماره چیزن اینا همین ماره دیگه. اینا این قورباغه ها رو میخورن. این چیزی که ما دیدیم حشره خاره. میخوره. این حالا بچه بود. اینو نگاه به به. چیه؟ آخوندک. نه یه دفعه اینو چسبیدم به گلوی من. گلوت. اینجوری پسید پس گردن گلو. پس گردن گلوت. آخونه بچه این که آخوندکه. به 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 به. چقدر زیبا. خدای من. اینجا ایرانه. رامبو 5 ما داشتیم فکر می‌کردیم چی بخوریم جدی. دنبال علف ملف بودین. این خورمالو رو شروع می‌کنیم بعد این سراغ ماره. یه بار مستر که ما دست بخوردن یه خیلی بیشتر هست رفتیم اون بالا. آره پایین اومدن اون اذیت می‌کنه. خیلی الان 3 دقیقه دیگه میرسیم. من قصد این بود که اونو نیام بیام و تو جنگل بریم. اصلا خیلی قشنگ اومدی. هر کسی نمیتونه اینجوری بیاد. گند زدیم. من هیچ کس. یه خود اگه فکر کنیم میبینیم آبشار پایین همون جایی بود که کم کرده بودیم. 5 دقیقه 10 دقیقه بود. یعنی فرشته واقعا این مال الان دیگر شد. الان فهمیدم. الان دیگه معلوم شد چون همه لیدرها اینجوری هم. 5 دقیقه تا آسا بیشتر نمونده. من تو 5 دقیقه نیم ساعت ها. میکی الان برگشت من یه نگاه کرد. نکن مهم کار ما بابا. الان دوسته این جیر خوردم اینجا. از پایین بالا اونجا جیر خوردم. بابا این بدتر بود؟ این بدتره؟ یا بدتر نمیدونی چیه یا اونجا یادت نیست چه خبر بوده؟ یادم نه واقعا اون بدتر. اونم بیاد دیگه. عاشق اومدم. یه برس. خانوم تلاش نمی‌کرد خودش بیاد بالا مغزش مینداخت پایین. خانوم انبه اونجا اومد. ولی دنبال خونه هست؟ کجا؟ به امیرعلی هم بدین گشنش بچه. مهدی بچه بیاین آذوقه بخوریم. چی داری؟ پیسته. یک کلبه جنگلی چه جالب. صدای بچه ها از اون ور میاد. چند؟ ببین این جاده بود ما این مسیر تراورس داره. خب بچه ها این نقشه جغرافی ها. کدوم؟ این
نقشه خوبیه. باریکلا. بالاخره رسیدیم به آبشار. ای وای بلد شدی ای وای. برو قلب من دادی.